درود خدمت همکاران عزیزم. اومدیم بپردازیم به یه مدل هیرکات. فرم سر کوچیکی داره. ما برای اصلاحش باید بیایم از فرمای مربعی استفاده کنیم که به تعادل برسه. عرض مربع رو انتخاب می‌کنیم برای فرم سر و پشت سر رو ما سعی می‌کنیم شکل مکعب، روی سر رو شکل هرم استفاده می‌کنیم. کنار سر رو برای اتصال بکساید به ساید شکل منشور چهاربچه‌ای استفاده می‌کنیم. برای اتصال روی سر با کنار سر به نسبت طولی که نشون می‌کنیم، طولش پشت سرمون هرچی هست کنار سرمون هم طولش باید همون باشه. میایم طول اتصال همون چهاربچه‌ای استفاده می‌کنیم و فیدش هم فید هایتیلر استفاده می‌کنم که صورتش رو بهتر و قشنگ‌تر بشه. روی قسمت لاین پروفایلمون، روی قسمت سایدمون خطمون رو جدا می‌کنیم و سنتر آف هیرزش هم جدا می‌کنیم. بعد میریم روی شکل‌سازی‌هایی که به راحتی می‌تونیم انجام بدیم. خب بریم برای اصلاح فرم سر صورت به صورت آموزشی در اختیار شما می‌ذارم و امیدوارم که بهره مند باشید. قسمت سنتر آف هیرزش رو با لاین پروفایلش ما جدا کردیم. از قسمت‌های کانتور استفاده کردم برای جلوسازی، از گیرو پترن استفاده کردم برای قسمت سنتر آف هیرزش و من از قسمت پشت سر قسمت عرضی شروع می‌کنم، شکلمو می‌سازم، شکلمو انتخاب می‌کنم، بعد میرم توی قسمت طولی لانه‌مو برمی‌دارم و نسبت به محیط شکل
دندان چرب استفاده میکنم، مثلا گتسبی آبی. وز موهاشو بگیره. به خاطر اینکه خود مو ایستادگی داره و ما سعی میکنیم حالا دنده انتخاب کنیم که وز مو رو بگیره و اون استایل رو نگه داره.